این کانال سوئزه، یک مسیر آبی صاف دستساز 200 کیلومتری تقریبا که مدیترانه رو وصل میکنه به دریای سرخ. مسیر کشتیرانی خیلی مهمیه بین آسیا و اروپا. از این بالا در پورت سعید از تو دل صحرای سینا میاد و میره تهش هم در پورت سوئز در کنار شهر سوئز میرسه به دریای سرخ. اسمش زیاد تو اخبار میاد. پارسال کشتی توش گیر کرده بود، کانال بسته شده بود، میگفتن روزی 400 میلیون دلار ضررشه. گاهی خبر میاد که مثلا ایران و روسیه و چین دارن یه جایگزین براش درست میکنن، یا میگن اسرائیل داره موازیش یه کانال دیگه میزنه. آمریکا زمانی میخواست با بمب اتم یه کانالی بکنه اون کنار به جای کانال سوئز با بمب اتم. چیه این داستانش؟ چرا اینقدر مهمه؟ چطوری ساختن این کانال سوئزو؟ کی ساخته؟ کی ساخته؟ کیها کی و چرا سرش جنگیدن؟ اصلا چرا مهمه؟ و همه اینا چه ربطی داره به جنبش ملی شدن نفت در ایران؟ درباره همه این سوالا کمتر و بیشتر تو این ویدیو صحبت میکنیم. من علی بندری هستم. این کانال یوتیوب بی پلاسه و موضوعش هست کانال سوئز. کانال سوئز مرز آسیا و آفریقا است. در واقع سراحی بین اروپا، آفریقا و آسیا. دریای سرخ رو وصل میکنه به دریای مدیترانه. اینا با اینکه به همدیگه نزدیکن تقریبا قبلا به هم وصل نبودن، بینشون خشکیه. اما خب این ایده بوده که اینا رو به هم وصل کنیم. از دوره باستان هم بوده، از وقتی فرعونها در مصر بودن این ایده بوده. از این موقع صحبت این هست که یه کانالی یه جوری این دوتا رو به هم وصل کنیم کشتی‌ها بتونن برن بیان. هم طرح بوده در واقع، هم بعضیا شروع کردن ولی به جایی نرسیدن، اینطوری که بعضی از اسناد و شواهد تاریخی به ما میگن. تا زمان هخامنشیان وقتی که داریوش مصر رو گرفت، این پروژه ساخت کانال هم دوباره جدی شد و شروع هم شد انگار. کانال سوئز یا کانال فراعنه، البته اون مسیرش دقیقاً همینی نیست که امروز هست، منتها هدفش همینه، وصل کردن این دوتا دریا به هم. از این مسیر نه، از این مسیر. مثلا کاری که در زمان داریوش هخامنشی انجام شد به احتمال زیاد، حالا اسنادو که نگاه کنیم درباره این که عمقش چقدر بود، عرضش چقدر بود، اینا اختلاف نظر زیاده، ولی به احتمال زیاد کانالی ساختن و توش کشتی جنگی هم رد می‌کردن. 5 تا کتیبه هم داده بوده، نوشته بودن اونجا در مسیر رفت و آمد کشتی‌ها که کشتی‌ها بتونن بخونن که آره من پارسی ام، مصر را تسخیر کردم، دستور دادم این کانال رو از رودخانه‌ای به نام نیل که در مصر به دریایی که تا پارس امتداد پیدا میکنه بکنن. و بعدم همونطور که دستور دادم این کانال رو کندن، کشتی‌ها از مصر میان به پارس همونطور که من میخواستم. در واقع داره میگه که هدف چی بوده، چرا این کانال رو ساختن دیگه. یه مسیر آبی باشه برای اینکه شرق و غرب قلمرو پادشاهی رو به هم وصل کنه و موفق هم شده و وصل کرده. برای افتتاحش هم خود داریوش میگن با خدم و حشم و درباری ها راه افتاده از شوش آمده مصر، کانال رو افتتاح کردن. یکی از اولین کشتی‌هایی هم که این مسیر رو میاد از مصر میاد تا خلیج فارس، کشتی‌ای که اصلا بارش خراجیه که مصری‌ها دارن میدن به داریوش هخامنشی. حالا بیایم جلوتر، ولی این مال تاریخ دیگه خیلی باستانه، ما تمرکزمون اونجا نیست. میایم جلوتر، وقتی که مصر دوباره افتاد دست فرعون‌ها، میبینیم یه دوره‌هایی از این کانال استفاده میشده. حالا بسته به سطح آب نیل، بسته به اینکه مثلا بتونن به موقع لایروبیش بکنن یا نه با امکانات اون موقع. ولی در مصر باستان، حتی بعدها خیلی بعدها در دوره‌های اسلامی هم گاهی این کانال باز بوده، گاهی بسته بوده. هنوز داریم درباره کانال قدیمیه سوئز صحبت میکنیم، این کانال فعلی نه. حتی مثلا میگن که قرن 8 میلادی یک شورشی بوده در مدینه، خلیفه این کانال بسته که مواد غذایی مثلا به مدینه نرسه، و بعد دیگه اون موقع بسته مونده تا 11 قرن بعد، در سالهای 1800 خورده ای، زمانی که در واقع ناپلئون میاد و مصر رو میگیره. ناپلئون که میاد مصر رو میگیره، یک هیئتی از مهندسین رو هم میفرستن که اون کانال باستانیه رو پیدا کنن، ببینن میشه دوباره ازش استفاده کرد یا نه، و اگه نمیشه یک کانال جدید بخوان بکشن این چطوری هست.
قضیه هم مهمه به خاطر اینکه از اروپا میخوان برن به هند، میخوان بیان به آسیا. از کجا باید بیان برن؟ باید بیان برن از جنوب آفریقا برن، از این دماغه امید نیک که دست کیه؟ دست انگلیساست. فرانسه وقتی میخواد قدرت رو دست خودش بگیره، یعنی میخواد که برای اون مسیری که دست انگلیساست یک جایگزین پیدا بکنه. وقتی ناپلئون حمله میکنه به مصر در واقع جزء قلمرو عثمانیه، منتها بین حاکم محلی مصر و سلطان عثمانی درگیری مدتیه که زیاد شده، اوضاع مقدار آشفته است. منتها خب ناپلئون میدونیم در مصر نمیمونه. در نبرد نیل نیروی دریایی فرانسه از بریتانیا شکست میخوره و مجبور میشه عقب نشینی کنه. از اینجا یه دوره در مصر شروع میشه، دوره حکومت خدیوی. کانال سوئز ولی قصهش از کی شروع میشه؟ از همون زمان اولین خدیو مصر، محمد علی پاشا. زمان ایشون یک آقایی به نام فردیناند دلسپس که دیپلماتیه که در کنسول فرانسه در مصر کار میکنه، ایشون میاد این ایده وصل کردن دریای مدیترانه به دریای سرخ رو دوباره جدی‌تر میگیره. خیلی تحت تاثیر قرار گرفته بود، خیلی روش وقت گذاشته بود، خیلی کار کرد، طرح و برد پیش محمد علی پاشا که آقا این کانالا رو به هم دیگه وصل کنید. در چه دنیایی؟ الان اول قرن 19 امپراتوری بریتانیا شده ابرقدرت دنیا. در آسیا کمپانی هند شرقی بریتانیا در اوج قدرت، هند کاملا دست بریتانیاست. الان امپراتوری عثمانی هم که قرنها اونجا داشته میتازونده در سراشیبیه. زمانی هم هست که یک اتحادی بین بریتانیا و عثمانی هست. انگلیس هم خیلی خوشش نمیاد اینا اینجا کانال بزنن. بالاخره اون دماغه امیدنیکو داره، مسیر دست خودشه. اینکه اینجا مسیر جدید در بیاد و اروپایی‌ها بتونن راحت‌تر خودشونو برسونن به هند، خیلی باب میل انگلیسا نیست. بر همین اینا میرن به عثمانی میگن که شما با این موافقت نکن. در نتیجه طرح هوا میشه. چند تا حاکم میان و رد میشن و اینا تا قدرت در مصر میرسه به یک کس جدیدی به نام سعید پاشا. سعید پاشا از اسمش معلومه که همونیه که در زمانش طرح اجرایی میشه، چون ما پورت سعید و اون بالا میشناسیم. ایشون یه داستان بامزه هم هست. از قبل رابطش با این دلسپس خوبه. وقتی بچه بوده میگن خیلی شیرینی دوست داشته، با بزرگش بهش نمیداده، مثلا شیرینی‌ها رو اصلا از 10 بار گفته بوده همه رو جمع کنن و این حرفا. این دلسپس یواشکی بهش شکلات میداده. بزرگتر که میشه این سعید پاشا البته میره فرانسه، اونجا تحصیل میکنه، رابطه‌شون با اینم خوب میشه. این که میشه نایب السلطنه مصر، این آقای دلسپس میره این طرح کانال سوئز رو که قبلا با بزرگی مخالفت کرده بود دوباره میبره پیش ایشون و ایشون قبول میکنه که اجراش رو بدن دست فرانسویا، در حالی که سلطان عثمانی همچنان مخالفه و بریتانیا هم همچنان مخالفه. طرح خوبی هست ولی پول زیادی هم لازم داره. پول از کجا بیاری؟ یک شرکت بین‌المللی درست میکنن، سوئز کامپانی، شروع میکنن سهام فروختن. در فرانسه آدمای معمولی میرن خیلی‌ها سهامشو میخرن. 50% سهامشو شهروندان فرانسوی میخرن، 6%شو مصری‌ها میخرن. یه بخشیش هم میمونه که خریدار پیدا نمیکنه. طبق قرارداد خود خدیو مصر باید میخرید که خرید، یعنی هزینه‌اش رو خود این آقای سعید پاشا داد. از اول دریای مدیترانه از اون بالا شروع کردن و کلنگ اولو زدن و اسم اون بندر هم گذاشتن پورت سعید. شروع کردن و مشغول کندن شدن. 10 سال داشتن میکندن. بعضیا میگن که روزی 40,000 نفر یه وقتایی توش کار میکردن. بیشترشون هم کشاورزای مصری بودن، قبلش داشتن پنبه میکاشتن این حرفا، حالا به زور آورده بودنشون اینجا، کار اجباری بود. اصلا انقدر کشاورزای پنبه رو آوردن سر این کار که صادرات پنبه در مصر افت کرد، اصلا یه بحرانی اونجا درست کرد. شرایط سخت. 3 سال اول اصلا با بیل و کلنگ و اینا داشتن میکندن میرفتن جلو. بعد گفتن نیروی کار اجباری دیگه نمیشه استفاده کرد، برین ماشینالات بیارین برای خاک برداری و همچنان اینا در شرایطی که بریتانیا مخالفه. عثمانی یه خورده نرم شده، یه خورده همدل شده، آمده تو کار. 3 سال قبل اینکه پروژه تمام بشه اصلا اومده امضا کرده موافقتنامه رو، ولی انگلیس هنوز پایه نیست. قرارم چیه؟ قرار اینه که این که راه افتاد تا 99 سال بهره برداریش دست فرانسوی‌ها باشه، بعد برسه به مصر. میکنن تا 10 سال بعد 1869 در زمان ناصرالدین شاه ایران کانال کارش تمام میشه و آماده افتتاح میشن. یک مراسم بزرگ و مجللی هم میگیرن. 60 تا کشتی از پورت سعید راه میافتن، میرن به سمت جنوب. ته مسیرم جشن و
رقص با خرس و آتش بازی و از اینجور کار. خیلی هم مهمانان بلند پایه‌ای هم میرن، شاهزادگان فرانسه و پروس، شاهزاده هلند، سفیر انگلستان، سفیر روسیه. یه اپرای آیدا می‌نویسه جوزپه وردی به سفارش خدیو مصر به همین مناسبت که اپرای معروفیه، یه اجرای خیلی خوبش تو یوتیوب الان میشه دید. یه مجسمه سفارش میدن برای افتتاح کانال به مجسمه ساز معروف فرانسوی بارتولدی که یک زنی باشه پوشیده در ردایی بلند 15 متر ارتفاع مجسمه است، یه مشعل دستشه، همون پورت سعید اینو بذاریم دهانه ورودی کانال سوئز. نمادی از اینی که مصر داره نور میاره به آسیا، پیشرفت و روشنایی داره میاره به آسیا با باز کردن این کانال. منتها مجسمه گرون در میاد، مصری‌ها موافقت نمی‌کنن. بعدن همین ایده رو مجسمه سازی پرورش میده و تهش هم میشه این مجسمه معروف آزادی در نیویورک. بگذاریم کانال به هر حال افتتاح میشه. منتها خدیو مصر برای بقیه کارهای عمرانی پول کم میاره، حتی هزینه‌های جشن افتتاحیه هم وام گرفته بود بابتش. برای همین مجبور میشه سهامش رو بفروشه. سهامو که میخواد بفروشه، حالا هم فرانسوی‌ها خریدارن، هم بریتانیا میبینی که خب حالا که دیگه شما اینو زدین، یک آبراه مهمی اینها درست شده اینجا، ما هم توش سهم میخوایم. سهام هم که هست، بریتانیا میاد سهام رو میخره. 1875 سهام کانال سوئز رو بریتانیا از مصری ها میخره. در واقع اینطوری هم میتونه بیاد وسط که از این مسیر آبی که به هند دسترسی داره محافظت بکنه، هم برای کشتی‌های خودش به مسیر بهتر دسترسی پیدا بکنه. این وضعیت همینطوری بود. انقدر کانال سوئز اهمیت پیدا کرد که به خاطر کانال مصر مهم شد. قدرت‌های بزرگ به خاطر کانال حواسشون جمع مصر شد. حالا به بهانه حفظ امنیت کانال، بریتانیا و فرانسه اینا شروع کردن در سیاست داخلی مصر بیشتر و بیشتر دخالت کردن. اون وقت اون خدیو مصر رو که عثمانی‌ها باید انتخاب بکنن، انگلیس‌ها روی اون حرف دارن، دست دارن، اثرگذار هستن روی تصمیم‌ها. اون خدیوی میاد سر کار که انگلیس‌ها میپسندن، در واقع تاییدش میکنن. یه طوری شده بود که در کابینه مصر بریتانیا وزیر داشت، فرانسه وزیر داشت، یکی وزیر دارایی داشت، یکی وزیر امور عامل منفعه داشت. خیلی تأثیرشون، نقششون توی سیاست داخلی مصر هم زیاد شد. تغییرات سیاسی در مصر یه طوری شد اصلا نتیجهش اینی که عملاً بریتانیا مصر رو اشغال کرد. یه زمانی اشغال کردن، گفتن یک اشغال موقته برای اینکه ما بتونیم ثبات اینجا رو تأمین کنیم، و البته موقت نبود، این واقعا همینطوری موند، دست بریتانیا موند تا 1923 که مصر مستقل شد. یک کشوری موند در قیمومیت بریتانیا و حتی بعد از اینکه مستقل هم شد نفوذ بریتانیا کم نشد، تا 30 سال بعدش بریتانیا نفوذ داشت. به چه بهانه‌ای بریتانیا اونجا بود؟ به بهانه حفظ امنیت کانال سوئز، همون کانالی که باهاش کلا مخالف بودن از اول. الان میگفتن نه این کانال هست، ما اصلا اینجا هستیم که اینو مدیریت کنیم، ما اینجا هستیم که حواسمون باشه که این کانال دچار مشکل نشه. در واقع حالا بهش اینطوری فکر کنین که وقتی شما یه همچین کریدور مهمی داری، وقتی شما یه همچین آبراهه مهمی داری در دنیا، اون کسی که قدرت اصلی دنیاست، اون کسانی که قدرت اصلی دنیا هستن، امکان نداره بذارن این خارج از کنترلشون باشه. تمام تلاششون رو میکنن که بیشتر و بیشتر اثر داشته باشن روی کنترل این و روی اداره این. حالا درسته مالکیتش ممکنه دست دیگری باشه، ولی باید ما باشیم که اونجا حرفش رو میزنیم. اصلا نشونه این که شما قدرت بزرگ دنیا هستی همینه دیگه. حالا با این وضع میرسیم به اواخر قرن 19. بیشتر کشورهای اروپایی کشتی‌هاشون داره تو کانال میره و میاد و خیلی هم راضی نیستن که بریتانیا اونجا مالک این کاناله. 1888 یک اجلاس میگذارن قدرت‌های اروپایی در استانبول. بریتانیا هست، آلمان هست، اتریش مجارستان هست، اسپانیا هست، فرانسه هست، ایتالیا هست، هلند هست، روسیه هست، خود عثمانی هم هست. اسم کشورها دقت کردین دیگه؟ مصری توش نیست، اصلا مصر نماینده‌ای هم ازش دعوت نشده اینجا. امضایی از مصری‌ها پایین این قصه نیست. معاهده قسطنطنیه معاهده معروفیه، ولی مصر توش نیست. یک توافقنامه‌ای میذارن وسط و امضا میکنن به عنوان ضمانت عبور و مرور همه کشتی‌ها از کانال، چه در جنگ چه در صلح. امضا هم میکنن
ولی عملاً کانال همچنان دست انگلیس میمونه تا دنیا وارد چی میشه؟ وارد جنگ جهانی اول میشه. در طول جنگ خب یه همچین کانالی خیلی مهمتر هم میشه. عثمانی حالا متحد آلمانه، چند بار خیز برمی‌داره که کانال از بریتانیا بگیره، اینا رو هل بده عقب، نمیتونه. نه تنها نمیتونه بگیره، بلکه هر بار شکست میخوره، مجبور میشه بیشتر عقب نشینی کنه. انقدر میره عقب کم کم از صحرای سینا هم مجبور میشه عقب‌تر بره. اورشلیم هم بده بره، غزه هم بده بره، حمص هم بده بره، حلب هم بده بره تا دیگه آخر جنگ عملاً چیزی از عثمانی باقی نمیمونه که بخواد مثلا ادعایی داشته باشه روی این مناطق. دیگه عثمانی در کل این مناطق پر. در واقع یعنی اون معاهده هم کمکی نمیکنه. اینایی که میخواستن کانال در طول جنگ دست انگلیس نباشه، جنگ که شروع شد خدیو مصر گفتش که ما بی‌طرفیم، هر کسی میتونه از این کانال کشتی‌ها ببره. اینا بریتانیا سری ورش داشتن، یه خدیو دیگه اونجا گذاشتن، گفتن مصر فعلا تحت الحمایه بریتانیاست. یعنی ما اینو تو تاریخ خودمون هم دیدیم، کشوری که ضعیفه کسی بی‌طرفیش رو هم جدی نمیگیره. شما بی‌طرف هم اگه بخواید توی جنگ باشی باید یه قدرتی داشته باشی که بتونه این رو تضمین کنه، بتونه اعمال کنه بی‌طرفی. بعد از جنگ اول مصر با هر ضرب و زوری بود بالاخره استقلالش رو تونست تا یه حدی به دست بیاره. یک حکومت پادشاهی مشروطه‌ای برقرار شد در مصر، ولی کانال سوئز همچنان طبق اون قرارداد و امتیازنامه‌ای که داشتن با اون اجاره‌نامه 99 ساله دست شرکت کانال سوئز بود که این شرکت الان دیگه 44% سهامش مال بریتانیا بود و تقریبا بقیه سهامش هم مال فرانسه بود. منتها فرانسه و انگلیس با هم دیگه فرق می‌کردن. سهام بریتانیا دست دولت انگلیس بود، سهام فرانسه پخش بود بین مردم. در چنین وضعیتی وارد جنگ جهانی دوم شدیم. در جنگ دوم هم نیروی دریایی مهمتر شده بود، هم نفت مهمتر شده بود، رفت و آمدهای دریایی مهمتر شده بود. کانال سوئز اهمیتش از قبل هم بیشتر شد، هم کانال سوئز هم کلا شمال آفریقا. اروپاییایی که درگیر جنگ بودن اینا در آفریقا خب مستعمره هم داشتن، برای همین مستعمره ها هم عملاً شد سرزمین هایی درگیر جنگ. مثلا اتیوپی دست ایتالیا بود، سومالی تحت حاکمیت بریتانیا بود، از اتیوپی حمله میکرد به سومالی، مثلا اینها رو میگرفت. بعدش هم اینایی که اونجا مستعمره داشتن یه بخش قابل توجهی از نیروی نظامیشون هم از همون مستعمرات می آوردن، برای همین خیلی از مصری‌ها داشتن در ارتش انگلیس می جنگید. در جنگ جهانی دوم بریتانیا سخت جنگید که کانال دست آلمان و ایتالیا نیفته و موفق هم شد تا آخر جنگ کانال رو نگه داشت. ولی بعد از جنگ شرایط عوض شد. بعد از جنگ بریتانیا درسته پیروز جنگ شده بود ولی دیگه قدرت قبل رو نداشت. استعمارگر ضعیف شده، دنیا عوض شده، مصری‌ها شروع کردن کم کم امتیاز گرفتن. مثلا اولش این که این شرکت کانال سوئز هست، 27 نفر تو هیئت مدیرشن، 5 تا از اینا مصری باشن. یا مثلا این که از سود سالانه این شرکت 7% برسه به مصر. یا این پایگاه‌های نظامی که بریتانیایی‌ها زمان جنگ درست کردن این بیفته دست مصری‌ها. یه حرکت‌های اینطوری امتیازهای اولیه‌ای بود که مصری‌ها شروع کردن گرفتن و اینطوری دنیا وارد جنگ سرد شد. در شرایطی که حرکت‌های ناسیونالیستی و اینا هم در خاورمیانه مقدار شروع شده، یه بخش بزرگیش هم در تقابل با بریتانیا. اینو باز ما توی ایران هم نمونهش رو داریم. یه بخشش هم توی کشورهای عربی در جهت تقویت هویت عربیه. اینکه یک کشور جدیدی به نام اسرائیل اونجا درست شد بین کشورهای عربی، اینم خیلی کمک کرد به تقویت اون جنبش‌های هویت بخش عربی و در تقابل با بریتانیا. کلاً هم رفتار بریتانیا رو در قرن 19 نگاه کنیم، این واکنش چیز عجیبی نیست، چه در جامعه ایران و مثلا نمونهش در جنبش ملی شدن نفت و چه در بقیه خاورمیانه و مثلا در جهان عرب. توی یک همچین اوضاعی در نیمه قرن 20 ارتشی‌های مصر کودتا میکنن و از 1953 نهایتاً جمال عبدالناصر قدرت رو میگیره دستش و بعدتر کانال سوئز رو هم ملی میکنه. یعنی چی ملی میکنه؟ یعنی میگه آقا بس دیگه، انگلیس بره بیرون، فرانسه بره بیرون، این کانال رو ما مصری‌ها ساختیم، با خون خودمون ساختیم، جون دادیم ساختیم، خودمون کندیم، این باید دست مصر بمونه. این اسرائیل هم که اینجا هست ما باهاش مشکل داریم، اصلا نمیخوایم بذاریم کشتی‌های اینا رد بشن از اینجا.
پس کانال سوئز رو میخوایم ملی کنیم. حواسمون هم باشه این چند سال بعد از ملی شدن نفت در ایران، در هر دو مورد یک سیاستمداری که محبوبیت گسترده‌ای داره روی موج ضد استعماری دنیای بعد از جنگ دوم میاد منابع ملی کشورش رو از کنترل دولت‌های غربی میخواد در بیاره و ملی کنه. شباهت‌های خیلی جالبی هست و البته تفاوت‌های مهمی هست و سرنوشتاشون هم خب خیلی متفاوته که این موضوع دیگریه. به هر حال ولی ناصر از جمله برای اینکه مثلا یه پروژه خیلی مهمی داشتن، پروژه احداث سد اسوان که بحران آبی کشاورزی اقتصادی مصر رو می‌خواست حل بکنه کمی، از جمله برای این میاد این کانال رو ملی میکنه، میگه ما پولشو لازم داریم، سخنرانی میکنه و الهام بخش میشه این به حرکت‌های مشابه دیگه در بقیه دنیا و مخصوصا بقیه آفریقا. ملی شدن کانال سوئز. پس کانال سوئز اینجا ملی شد. بریتانیا و فرانسه شاکی شدن که نه آقا اینطوری نمیشه که، حالا مصری‌ها گفتن ما میایم ضرر شما رو میدیم، اون چیزی که از این قرارداد مونده، اینا گفتن نه اینطوری نمیشه. شروع کردن پولای مصری‌ها رو در بانک‌های اروپایی بلوکه کردن و بعد کنفرانس گذاشتن برای اینکه بحران سوئز رو باید حل کنیم. مثلا یه شرکت بین‌المللی باید درست کنیم، کنترل کانال دست اونها باشه. ولی ناصر زیر بار نرفت، قبول نکرد مصر. کنفرانس ها نتیجه نداد. انگلیس موضوع رو برد شورای امنیتی که شوروی هم توشه. هر طرحی علیه مصر می آوردن شوروی وتو میکرد. البته آمریکا هم خیلی استقبال نمیکرد که مثلا اینطوری تحت فشار بذارن مصر رو، آمریکای آیزنهاور. ولی اون مثلا ایده شرکت بین المللی و اینا یه چیزی بود که آمریکایی‌ها حاضر بودن پشتش بیان، ولی خب مصر قبول نمیکرد. یه چیزایی میگم توش هست واقعا حتی تو جزئیاتش یادآور ماجرای ملی شدن نفت ایران. واقعا شاید اصلا یک بار اینا رو مقایسه کردیم. اصلا بگذاریم. نهایت شورای امنیت آمد گفتش که حق مالکیت مصر رو بر کانال سوئز به رسمیت میشناسیم. این خیلی نکته مهمی بود. فقط گفتن مصر موظفه که کانال رو برای همه کشتی‌ها باز نگه داره. این اون چیزی نبود که انگلیس و فرانسه دنبالش باشن و در نتیجه جنگ شد. یه چیزی شد که بهش میگیم بحران سوئز در 1956. یه جنگیه که توش 3 تا کشور در واقع حمله کردن به مصر. اونی که رسما اول حمله کرد اسرائیل بود، نه انگلیس بود نه فرانسه بود، اسرائیل بود. برای اینکه ببینیم چرا اسرائیل، باید دوباره برگردیم به نقشه، چون بعد جنگ جهانی دوم نقشه منطقه دوباره عوض شده دیگه. حالا یه اسرائیل اومده اونجا همسایه مصر شده، اون طرف صحرای سینا، و عرب‌ها و دنیای اسلام باهاش مشکل دارن، اصلا اون موقع حضورش رو حاضر نیستن بپذیرن و جو منطقه هم همینطوری متشنجه. این نوار غزه که الان دربارش صحبته، نوار غزه اون موقع اصلا مال مصره و از اونجا با اسرائیل درگیرن فلسطینی‌ها. مصر پس با اسرائیلی که اونجا درست شده مشکل داره، میخواد اسلحه بخره، ارتشش رو تقویت کنه، بهش نمیفروشن. آمریکا نمیفروشه، انگلیس نمیفروشه، فرانسه نمیفروشه و این میشه که مصر متمایل میشه به سمت شوروی. رابطه‌ش هم با فرانسه و انگلیس جالب نیست. حالا مسئله فقط مسئله کانال سوئز نیست، مسئله های دیگه هم هست، مسئله اسرائیل هم هست، مسئله میگم سلاح دادن هم هست. رابطه‌ش با شوروی خوبه و بهتر هم میشه. بحران سوئز کار رو به یه جایی میرسونه که این 3 تا کشور حمله میکنن. اسرائیل زمینی حمله میکنه از صحرای سینا، بعد با چند روز فاصله فرانسه و انگلیس هم میان از هوا و از دریا در واقع نیرو پیاده میکنن توی مصر. یه سری حتی مصری‌ها میگن فشار خیلی زیاده، بریم کانالو بدیم. ناصر ولی میگه نه، میخوام مقاومت بکنه، ولی زورش واقعا کمه. توان نظامی این که با ارتش فرانسه و انگلیس و اسرائیل و اینا رو بخواد مقابله بکنه نداره. کار بالا میگیره، اسکندریه رو بمباران میکنن، قاهره رو، پورت سعید و اینا رو میزنن. آمریکا خیلی شاکی میشه. اتفاق خیلی نادری میفته اینجا در طول جنگ سرد که آمریکا و شوروی در مقابل هم هستن. صفارایی دنیا اینطوریه که بلوک شرق داری، بلوک غرب داری. بحران سوئز یه جاییه که شوروی و آمریکا هر دو در یه طرف قرار میگیرن و اون طرف در طرف مقابلش بریتانیا هست، فرانسه هست. یه طوری شد که خروشچوف شوروی گفتش که اگر فرانسه و انگلیس فوری نیروهاشون رو از مصر بیرون نبرن، موشک میزنن به پاریس و به لندن. این
تهدید مهمی بود. اگر این تهدید رو میکرد در حالی که آمریکا رو کنار خودشون داشتن شاید خیلی جدی نبود، ولی برای انگلیس و فرانسه‌ای که آمریکا پشتشون نباشه تهدید جدی بود. در نتیجه آتش بس شد، نیروها رو خارج کردن و البته اسرائیل امتیازهای مهمی گرفت. امتیازهایی گرفت که اون موقع ناصر اعلام نکرد، تا یه مدتی از مصری‌ها در واقع مخفی بود، ولی بعداً فهمیدن همه که امتیاز کشتیرانی در کانال سوئز رو بعد از این جنگ اسرائیل گرفت. این بحران سوئز بجز برای مصر برای دنیا مهم بود دیگه، چون دیگه معلوم شد انگلیس بدون آمریکا کاری رو نمیتونه پیش ببره. فرانسه دستاوردی که براش داشت، دستاورد منفی که براش داشت این بود که مردم مصر که تا اون موقع خیلی ضد فرانسه نبودن، فقط از انگلیسی‌ها متنفر بودن، الان براشون فرانسه هم شد یکی مثل انگلیس. و این بعداً برای مثلا الجزایر که فرانسه توش برنامه داشت در اونجا براش مشکل ساز شد. ولی اسرائیل واقعا اینجا برد کرد، هم امتیاز کشتیرانی در خلیج عقبه رو گرفت از مصر، هم نوار غزه‌ای رو که گرفته بود از مصر دیگه به مصر پس نداد، با شرایطی پسش داد به سازمان ملل، و البته ناصر هم شد قهرمان مردم عرب. کانال سوئز پس ملی شد، درآمد مصر از این کانال بیشتر شد، اما هنوز اونقدری نبود که بشه باهاش مثلا طرح‌های توسعه‌ای رو که مصر داره بتونه اجرا بکنه، هزینه‌های اون رو بده. خود این جنگ هم بالاخره هزینه‌هایی داشت، تلفاتی داشت، اومد روی هزینه‌های قبلی. اون طرح‌های قبلی هم بود، طرح سد اسوان هم بود که برای مصر خیلی مهم بود و پول لازم داشت. اینطوری مصر بیشتر دوباره نزدیک شد به شوروی، نفوذ شوروی در مصر زیاد شد. اینجا آمریکا بود دید که خب این کانال که خیلی مهمه و شوروی هم که به مصر نزدیک شده و اینا، چه کنیم چه نکنیم، یه دونه موازیشو بسازیم. همین کاری که این کانال میکنه یه کانال دیگه بسازیم همین کارو بکنه. کجا؟ تو اسرائیل. چطوری بکنیم؟ با بمب اتم. 520 تا بمب اتم اونجا بزنیم، کانال بکنیم. طرح البته طرح سری بود، تا چند دهه بعد خبری ازش بیرون نیامد و خب طبیعتا اجرایی هم نشد، ولی این ایده که یا یه کانالی موازی سوئز یا خود سوئز بیفته دست اسرائیل، هم اون موقع بود هم بعداً بارها دوباره مطرح شد. بعداً در جنگ‌های 6 روزه هم اسرائیل اومد همه صحرا رو گرفت تا کناره کانال آمد، یعنی یه طرف شد اسرائیل یه طرف شد مصر. تو این جنگ‌ها خب کانال هم میدونیم بسته شد دیگه، کل کانال سوئز بسته شد، یه سری کشتی اون وسط گیر افتادن، اینا اون وسط بودن که دو طرف کانال رو بستن. داستان جالبی هم داره واقعا، هم اثری که روی بحران انرژی گذاشت در دنیا، بسته شدن کانال سوئز، هم قصه ای که سر اینایی اومد که چند سال تو اون کانال بودن، این کشتیایی که اونجا گیر کرده بودن و حالا اصلا چیکار میکردن اونجا، مسابقات المپیک برگزار کردن اینا، شاید این حالا قصه‌ش یه جایی گفتیم. بعدن که کانال دوباره باز شد، همچنان یک گذرگاه مهم بود و هست و شد یک منبع درآمد مهم برای مصر. گذرگاه مهم بود، یه نشونش چند وقت پیش بود دیگه، این کشتی بزرگ گیر کرده بود اون وسط. این یک ابعادی بهمون میده از اینکه اهمیت کانال چقدره. کانال سوئز یک کانالیه که از وقتی درست شده تا امروز مهم بوده، از همون موقعی که راه دریایی اروپا آسیا رو کوتاه کرد تا امروز که 12% از حجم تجارت جهانی از طریق این کانال انجام میشه. سالی بیش از 20,000 کشتی از اینجا رد میشه، 700 میلیون تن کالا از این مسیر جابجا میشه و خود مصر هم مثلا نزدیک 7 میلیون دلار در سال ازش درآمد داره. انقدر وقتی جای مهمیه، معلومه که آمریکایی که خودش رو ابرقدرت دنیا میدونه ولش نخواهد کرد. آمریکا سالی 1 میلیارد و 400 میلیون دلار کمک نظامی میکنه به مصر، در واقع به خاطر اینکه کانال سوئز دست مصره. همونطوری که در دنیایی که قدرت‌های اولش انگلیس و فرانسه بودن، اونا بودن که پاشون در مصر و سوئز محکم بود، در دنیای امروز هم که آمریکا خودش ابرقدرت میبینه اینطوریه. برای همین هم یه چیزی که تقریبا همیشه حرفشو میبینیم، طرح‌های جایگزین کانال سوئزه. از این طرح جایگزین تا این طرح جایگزین تا حتی کریدور شمال جنوب که بعضی وقتا از مقامات ایران میشنویم ازش صحبت میکنن که مثلا کانال سوئز رو جایگزین کنه که هند اینطوری مثلا وصل بشه به روسیه یا روسیه اینطوری وصل بشه به هند. این یک مروری بود روی اینکه کانال سوئز چیه و چرا مهمه. حالا شما بگید که ویدیو چطور بود به نظرتون؟